این آقای نلسون ماندلا که از زندان آزاد شده بود، من اینجا تو همین اتاق، همینجا که شما نشستید، قبل از اینکه رئیس جمهور بشه آمد اینجا نشستیم. من براش ماجرای امام رو شرح دادم، مبارزه امام رو. گفتم مبارزه امام اینجوری بود، از تیر و تفنگ و کودتا و اینا استفاده نکرد، به مردم عرضه کرد، دل مردم رو قانع کرد، مردم با تن خودشون آمدن تو خیابان. هیچ رژیمی نمیتونه با مردمی که با تن خودشون شجاعانه میان توی خیابان مقابله کنه و پیروز. این گفت فهمیدم که تأثیر کرد در دلش. از اینجا که رفت ماندلا، تظاهرات خیابانی آفریقای جنوبی راه افتاد، ادامه پیدا کرد تا وقتی که رژیم آپارتاید رو ساقط کردن.